سلام دوستان، خوش اومدید به این ویدیو و خوشحالم که همراه من هستید. پاساژ علاءالدین یکی از مکانهاییه که علاوه بر تهرانی‌ها برای خیلی از مردم ایران آشناست. دلیلش هم مشخصه، چون اینجا بزرگترین و اصلی ترین مرکز فروش موبایل، تبلت و لوازم جانبی تلفن همراهه. تقریبا همه برندهای معتبر لوازم دیجیتال در پاساژ علاءالدین نمایندگی فعال دارند. اگه قصد خرید تلفن همراه و یا لوازم جانبی رو دارید، خیلی بعیده که دست خالی از این پاساژ بیرون بیایید. مجتمع علاءالدین 1100 واحد فروشگاه رو در 9 طبقه جای داده و چون اولین مرکز پخش به سراسر ایران بوده، هنوز هم رونق زیادی داره. طبق آمار روزانه 30,000 نفر از این پاساژ دیدن میکنن. پس اگه قصد تعمیرات و یا خرید رو دارید، بهتر ساعتهایی رو مراجعه کنید که پاساژ خلوت تره، مثل اوایل صبح. اینم اضافه کنم که تهویه پاساژ خیلی مناسب نیست و تو روزهای گرم تابستون خصوصا طبقات بالایی خیلی گرم تره. پس این مورد رو هم یادتون باشه. ساعت کاری پاساژ علاءالدین همه روزه از ساعت 9 صبح تا 9 شبه و روز جمعه از 11 صبح تا 6 بعد از ظهر در دسترس مردم قرار داره. دسترسی به این پاساژ خیلی آسونه. پاساژ علاءالدین در مرکز تهران و نبش پل حافظ قرار داره. اگه از مترو استفاده کنید، نزدیکترین ایستگاه مترو حسن آباد هستش که در جنوب مجتمع قرار داره. از شمال شرق ایستگاه مترو فردوسی و از شمال غرب ایستگاه مترو تئاتر شهر نزدیکترین ایستگاه ها به بازار موبایل علاءالدین هستش. در نظر داشته باشید چون پاساژ توی محدوده طرح ترافیک قرار داره، بهترین روش برای رفتن به پاساژ استفاده از مترو و یا اتوبوسه. با همه این موارد من لینک آدرس پاساژ علاءالدین رو توی قسمت توضیحات ویدیو یعنی پایین صفحه قرار دادم. امیدوارم تا انتها ویدیو رو تماشا کنید و در نهایت نظرتون رو برام بنویسید. سابسکرایب چنل رو فراموش نکنید و منتظر ویدیوهای بعدی ما باشید. میشه دوشو تخفیف بدی؟ میشه جونت علی بده.
قبل اون عوض شده یک ثانی دست باش سلطان